سلام دوستان عزیز، امیدوار هستم که جور و صحتمند و سرحال باشین. امروز هم با یک ویدیو جدید دیگر در خدمت شما عزیزان قرار دارم. خوش آمدید به کانال خودتان آموزش کامپیوتر و موبایل در یوتیوب. موضوع اصلی امروز ما هست که چگونه برای موبایل های آیفون اپل آیدی رایگان بسازیم. دوستای زیاد ما در یوتیوب ویدیوهای گذاشتن، اما ما کامنت های وارد که دیدم مردم نشته کرده بودن که این سایت های را که وقتی که ما جیمیل خود بهش وارد میکنیم و یا سال ما و چیزهای خود وارد میکنیم جیمیل ما هک میشه. اما ما امروز این سایت را که ما به شما معرفی میکنم یک سایت واقعا تایید شده خود سایت گوگل و این سایت ما بسیار به سختی پیدا کردم. شما میتونید لینک از این سایت از اباوت ویدیو یا از دسکریپشن ویدیو دریافت کنید که من حتما 100% بر شما در دسکریپشن ویدیو میمانم. امروز هم با ساخت اپل آیدی رایگان بدون پرداخت پول به شما میگم. شما از این قسمت برای آموزش از این کار من از کامپیوتر استفاده میکنم. اگر شما هم میخواین که اپل آیدی بسازین، میتونید موبایل های اندروید میتونید هم بسازین و هم میتونید موبایل های خود آیفون هم بسازین. اما میتونید شما این روش را که من در کامپیوتر انجام میدم شما قدم به قدم میتونید با تلفنتون هم همچنان انجام بدین. ما گوگل کروم خود باز میکنم. از این قسمت اینجا ما سایت اپل آیدی را ما اینجا در خود بوکمارک کردیم. بالایش کلیک میکنم. از این قسمت منتظر میمانیم تا سایت اپل آیدی باز شود. سایت اپل آیدی یک سایت بسیار قوی نت کار داره که باید سایت لودینگ شود و منتظر برش میمونیم. این سایت بسیار یک نت قوی میخواهد که باید منتظر بانیم. ما در این قسمت سایتش را کپی کردیم و این سایت حتما بر شما در دسکریپشن ویدیو میمانم. خب از این قسمت سایت باز میکنه. اگر باز نکرد شما بالای ساین این کلیک میکنین، چون برای اولین بار شما وارد از این صفحه باید شوین. بالای ساین این که کلیک کردین هیچ کار دیگه نمیکنین، این صفحه بر شما باز میشه و حالا منتظر میمونیم لودینگش تمام شود. از این قسمت ببینید نشته است create your اپل آیدی. شما میتونین وقتی که اپل آیدی رو جور کردین از برنامه iCloud، اپ استور، اپل بوکس، مسیج، فیس تایم، اپل استور، گیم سنتر میتونین استفاده کنین اپل آیدی تانه. و یک خوبیت دیگر هم داره که شما میتونین در این سایت اگر اپل آیدی داشته باشین مستقیم وارد کارتان شده میتونین و میتونین خود ریممبر می هم کنین. و از این قسمت میتونین اگر پسورد اپل آیدی تان رفته وارد از این سایت شده پسورد تان در پس ریکاوری کنین که ما درباره از این هم یک ویدیو جور میکنم انشالله. خب حالا بحث ما جور کردن اپل آیدی است. بالاش کلیک میکنین. از این قسمت ببینین در اینجا صفحه که بر شما باز میشه اینجا شما نامتان می نویسین. خب من اینجا شروع میکنم. از این قسمت کانتری ریجینتان انتخاب میکنین که شما در افغانستان هستیم. از این قسمت سال ما و وقتتان انتخاب میکنین. خب از این قسمت 05 04 1997. خب البته این سال است که ما پشتش گشتیم. بدون از این سالهای دیگر هم شما میتونین اینجا ست کنین. در قسمت nameandexample.com شما اینجا یک ایمیل تانه یا جیمیل تانه وارد میکنین که قبول کنه. من اینجا یک جیمیل خود وارد میکنم که پسند این جیمیل تان کد میه. من اینجا یک جیمیل خود وارد میکنم. خوبی هم جیمیل هم شد. در این پایین شما پسورد تانه که باید هم 8 کرکتر داشته باشه، از حرف کلان خرد استفاده شود و یک دانم نمبر داشته باشه که من اینجا یک حرف می نویسم. خب در این قسمت خوبی البته پسورد مرا قبول نکرد. و در این قسمت دیره هم می نویسم او پسورد ما قبول کرد. در این قسمت من از این کپی می گیرم
و ایره در اینجا می نویسم و در این قسمت شما باید به خاطر که اگر کدام وقت پسورد از یادتان رفت، به خاطر آسان پیدا کردن پسوردتان اینجا 2-3 سوال میگذارین که این بسیار مرحله مهم است و ایره باید فکرتان بگیرین. در این قسمت ببینین سوال اولش در اینجا 6 سوال داره و از این سوال ها شما استفاده میکنین. من اولین سوالش میگیرم که گفته که اولین چیزی که شما در آشپزی آموختین چی است. من در اینجا می نویسم ایک. شما باز هر چیز دیگه که دل خودتان خواستی، البته یک ویدیو آموزشی است. و در این قسمت گفته کدام کتاب اطفالتان دوست داره، کدام نوع موتر دوست دارین. و از این قسمت ما ایره میگیرم و در اینجا نشته میکنم استوری. ایره به یاد داشته باشین که ایره به حرف خرد نشته کنین که پسان باز درد سرتان میده. از این قسمت در این سوال سوم این سوالات شما بخوانین و در این قسمت شما جواب بدین و اینجا یک سوال خوب پیدا کنم بخاطر. در این قسمت in what city did your parents meet. من اینجا را کابل میگیرم و این سوال های ساده است و دیگه سوال ها هم میشم از این صفحه یک اسکرین شات هم بگیرم. در این قسمت و ایره سیف میگم. خب در این قسمت من شما حال اپل آیدی شما تا 90% تکمیل است. بازم تکرار میکنم، در اول نامتان می نویسین، تخلصتان، شهرتان، سال تولدتان و یک جیمیل که در آخر بر شما در او پیام میاد. بعد از او پسوردتان کانفرم میکنید، سکیوریتی کوئسشن هایش به صورت دقیق جواب میدین و در آخر گزینه که میمونه این دانه را چک هم میکنین که اتو نشه که بازی دو گزینه از پشتان بانه که باز نه دانلود میتونین، نه فیلم سعی کرده میتونین و نه میوزیک و یا هر کار دیگه شما انجام داده میتونین. در این قسمت ببینین این کد شما باید بنویسین. اگر نخواستین از این قسمت نیو کد میگین. من ایره نوشته میکنم 5 است، F است، خب 5 است، F بزرگ است، Y بزرگ است و 7 است. و از این قسمت بالای کانتینیو کلیک میکنیم. وقتی که بالای کانتینیو کلیک میکنین یک چند لحظه صبر باید بکنیم تا این اپل آیدی ما آماده شود و در این قسمت میگه در جیمیل شما یک ویریفای کد آمده. من باید موبایل رو بگیرم و این ویریفای کد را تکمیل کنم. بله در این قسمت به ما کد ویریفای کی یور اپل آیدی یا ایمیل آمده. در این قسمت گفته you have selected this email. شما میتونین، من در این قسمت کد وارد میکنم 50 48 40. شما میتونین در این قسمت جیمیل تان وارد کنین و یا هم اگر شما کدام یاهو یا توییتر هم دارین میتونین دو ایمیل آدرس هم شما کد ویریفیکیت انجام بدین، اما خوبتری است که در جیمیل تان قرار بدین. من از این قسمت کانتینیو میگم و جیمیل ما آماده میشه. در این قسمت خب منتظر میمونیم تا کانتینیو شود. بله وارد صفحه اصلی اپل آیدی خود میشم. بله در این قسمت ببینین اپل آیدی ما به نام مجتبی اعظمی جور شد و این هم اپل آیدی است که با استفاده از این ایمیل آدرس میتونم وارد اکانت خود شوم. و از این قسمت ببینین سال خود اپل آیدی ما، سال تولد، لنگویجش، کانتریش و پسوردش میتونم چنج کنم. ریسکیوز می ایمیل هم میتونم بانم، سکیوریتی کوئسشنش هم میتونم چنج کنم. دیوایس هانوز با هیچ دیوایس وارد نشدیم. یور پایمنت ببینین ما مستقیم بر خود یک اپل آیدی رایگان ساختیم. در این قسمت ببینین مسیجز فرام اپل، دیتا پرایوسی و سپورت پن. ما یک اپل آیدی فعلا مجهز و یا تایید شده خود شرکت اپل بگویم براتون که دارم و بازم براتون بگویم که از نگاهی که جیمیلتان هک میشه دلتان جمع باشه، چون این سایت بسیار مجهز است که ما پشت از سایت بسیار گشتیم و لینک خود سایت اپل آیدی را حتما در دسکریپشن ویدیو میمونم. خب این هم بود ویدیو امروز ما. امیدوار هستم که از این ویدیو مفید بر شما بوده باشه.
و اگر از این قسم مشکلات دارین پس در کامنت ویدیوهای ما کامنت بگذارین تا ما به مشکلات شما رسیدگی کنیم. این هم بود ویدیو امروز ما. امیدوار هستم که ویدیو خوشتان آمده باشه. برای حمایت از ما فقط کافی است که ویدیو را لایک کنید. بازم شما را بالای پاک و یک تا میسپارم تا ویدیوهای بعد. بالای پاک و حافظ شما را میسپارم. خدا حافظ و مددکار.